در این جلسه قراره با هم یاد بگیریم که چجوری یه پروفیل عالی و خاص با سلیقه شخصی خودمون ترسیم کنیم. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال یوتیوب الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. خب امروز میخوایم با هم دیگه یه پروفیل برای سویپ رسم کنیم که بتونیم بر روی دیوارهامون ازش استفاده کنیم. دوستان، برای کشیدن پروفیل ما احتیاج به فامیلی داریم. پس ما امروز با ترسیم پروفیل برای سویپ یاد میگیریم که پروفیل ها رو کلاً چجوری ترسیم کنیم و این بسیار کاربردیه. حواستون باشه تمرین یادتون نره، نکته برداری یادتون نره. تا آخر ویدیو حتما ببینید و اینکه اگر تا به این لحظه سابسکرایب نکردی حتما همین الان سابسکرایب کن. مطمئن باش که نوتیفیکیشنت روشنه که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. دوستان، لینک جلسه گذشته رو در بالا و در دیسکریپشن گذاشتم، حتما ببینید و بعد این جلسه رو ببینید، به خاطر اینکه نیاز دارید قبل از اینکه این جلسه رو شروع کنین یاد بگیرید که سویپ چه کاربردی داره، از چه مسیرهایی بهش دسترسی پیدا. همچنین یاد بگیرید که چجوری والهای خودتون رو ادیت کنید. اوکی، بدون معطلی let's jump into Revit. بریم تا بهتون آموزش بدم. اینا رو اوکی میکنیم. اوکی. میبینید این پروفیل هایی که گذاشتیم اینجا قرار گرفته. این پروفیل رو میبینید قشنگ رفته داخل دیوار. این سویپ هم که دقیقا روی دیوار و سمت و یه دیستنسی از کف داره. یه گزینه دیگه ای که اینجا داره فلیپه. شما اگر بخواین اینو فلیپ کنید میزنید و فلیپ میشه. همچنین این یکی، یعنی این مدلی برمیگرده و فلیپ میشه به سمت روی و بیا بیرون. این فلیپ شدهش هم ببینیم. اوکی. میبینید برگشته به سمت بیرون. فکر کنم روی این پروفیل بیشتر پیداست یا رو پروفیل هایی که حالت دارن. حالا الان میریم یه پروفیل میسازیم، فلیپ کردن رو اون بهتون نشون میدم که ببینید که چجوری تغییر میکنه. برای ساختن پروفیل احتیاج به فامیلی داریم. وارد فایل میشیم، نیو رو میزنیم و فامیلی رو میزنیم. اینجا دنبال چی میگردیم؟ متریک پروفیل. متریک پروفایل رو اینجا پیدا میکنیم. اینهاش و اوپن میزنیم. یه صفحه جدید فامیلی برامون باز میشه. مثل همیشه در محیط جدید قرار گرفتیم. UN رو تایپ میکنیم و میذاریمش رو میته. یونیت ستاممون رو تنظیم میکنیم تو decimal places M و اوکی. خب الان مطمئنیم که تنظیماتمون بر اساس متره و شروع میکنیم به کشیدن پروفیلمون. از تب create پنل دیتیل گزینه لاین رو میزنیم. یه لاین برمیداریم و شروع میکنیم به ترسیم. مثلا میگیم که پروفیلمون مثلا 30 سانت بیاد. از اینجا مثلا حدوداً بگیم 14 سانت بیا بالا و از اینجا یه خط مبربی رسم کنیم. حالا از چپ به راست انتخاب میکنیم پروفیل رو کشیدیم و یا ام رو میزنیم یا از اینجا میرر میکنیم. مثلا میخوایم یک کف بالای دیوار بذاریم. دوستان اگر میخوایم این پروفیل رو نگه داریم و بتونیم برای پروژه های بعدیمون استفاده کنیم حتما باید سیو اس کنیم. چجوری؟ میایم وارد فایل میشین، سیو اس، فامیلی و یه اسم بهش میدیم، مثلا سویپ فامیلی، سویپ پروفایل.
آپشنش هم میذاریم روی یه دونه، اوکی میکنیم و سیو میکنیم. حالا اینو لود میکنیم داخل پروژه. دیوارمون رو انتخاب میکنیم، بریم تو 3D. این دفعه این دیوار انتخاب کنیم. دیوارمون رو انتخاب میکنیم، ادیت رو میزنیم، وارد ادیت استراکچر میشیم، سویپ رو میزنیم، اد رو میزنیم، سویپی که الان ساختیم رو پیدا میکنیم، اینها سویپ پروفیل. اوکی میکنیم، اپلای میکنیم. سویپ ما اومد. ما میخوایم سویپمون کجا قرار داشته باشه؟ رو تاپ قرار داشته باشه. دوباره اپلای میکنیم. میخوایم وسط دیوار قرار داشته باشه، درسته؟ پس یه آفست منفی باید بهش بدیم، منفی 15. اپلای. یه متریال بهش میدیم، کانکریت باشه. اوکی میکنیم. دیستنس که نمیخوایم داشته باشه، رو همین اکستریر باشه. اوکی و اوکی. البته چون دیوار رو یه ذره ما این برش زدیم، زیاد شاید طرحش جالب نشه و اوکی میکنیم و اوکی میکنیم. میبینیم که یک کف روی این دیوار ظاهر شد. حالا اگر دیوارمون صاف بود این کف رو میذاشتیم روش، خب نمای بهتری داشت. ولی رو اون قسمت صافی دیوار یک کف ساخته. الان ما بیایم اگر یه دیوار ساده انتخاب کنیم و این سویپ رو بهش بدیم، واضح‌تر شما طرح رو میبینید. این دوتا سویپ رو بچه‌ها میتونیم تو سویپ هم اد کنیم هم دیلیت کنیم. این دوتا سویپ رو پاک کنیم، این هم دیلیت کنیم، یه اد میکنیم. اینجا میریم سویپی که خودمون ساختیم رو بهش میدیم، یه متریال کانکریت هم بهش میدیم و بهش میگیم که از تاپ باشه و یه آفست منفی 15 سانت هم بهش میدیم و اوکی میکنیم و اوکی، اپلای و اوکی. ببینیم حالا شما با این ترفند میتونید هر سویپی بسازید. میتونید پروفایل حالت نرده بسازید که روی دیوار نصب میشه، همون نرده‌ای که خدمتون عرض کردم داخل بیمارستان ها قرار داره. حالا اینجا میتونیم فیلیپ رو به وضوح ببینیم. میریم وارد ادیت میشیم، ادیت استراکچر رو میزنیم، سویپ رو میزنیم و اینجا من فیلیپ رو میزنم. نگاه کنید، اپلای که میکنم میبینید کامل برعکس میشه که مسلما ما اینو نمیخوایم دیگه. اپلای، اوکی و اوکی. شما هر سویپی که بخواید میتونید ترسیم کنید و هر جای دیوار قرار بدید. دوستان به پایان این جلسه رسیدیم. یاد گرفتیم که چطور میتونیم پروفیل بسازیم و به راحتی در محیط فامیلی کار کردیم. یادتون باشه که رویت بر اساس فامیلی ها کار میکنن. ما به فامیلی ها همیشه احتیاج داریم. اگر آموزش فامیلی ها رو ندیدید لینکش رو میذارم، حتما ببینین. و تمرین و تمرین و تمرین شعار همیشگی من. اگر این ویدیو دوست داشتید و ازش لذت بردید و براتون سودمند بود، حتما لایک کنید، به من انرژی بدید. این ویدیو رو برای دوستان حوزه ساخت و سازتون شیر کنید و همچنین یادت نره که منو سابسکرایب کنی. با این کار کمک بزرگی به من میکنی. مرسی که تا این لحظه همراه من بودین. خدا نگهدار.